Частая дукона هیزناشت ایسو هم بزونه ها سعادت توی کنو میگم اوتنه ایتنه اختیار نام بزونه ها هر کجا بگم اوتنه ایتنه هر پیشان براده هر چسی میخواستم هیچ بدونی ببینم باید انجام بدیم سلام نمی دستی نیم مصدا سلام فاطمه کنی سلام خوزی بای کو خوزی زیبا ورده برم مرسدی رو به طرف مرسد برم خاطر ویدیو ببرم تکای من تکای میدن یه بی صدای من نره زایی سلام بی ابتدای موز با سی ساعت خود هده اونم بشی برده میشته تیسونو زد بشه جایگی خام برای سرکار بری سیزی و درداری ری کورو چه چردی چه داری خوزی چکنی کارجایی خوزی برای کو خوزی چکنی ایمانه گفتی بزا برا و در هم موشیگای کوی یه زایی هم خدا کوچه تکنی خب های ما رفتیم قاش برای یه کوی رفتیم اون کوچه اصاجی رفتم تا هم خدا که این نره این پیوتیشو من یه بنده خدای هم خدا براش بیا هم مکمش موچه اون رفت رو شوستیمو هر ریدم شه زود دپای سیلی سیو یه چای سیخمی سیو یه دپای فاطمه سیو دپایشون برده resentful یه دیش یک زیده سیو طبیعت بی میراننده کمبول مهم به قیمت مناسب قشنگ فروتشو هم خدا بی قضاش بی خدا براش بیا خوبی هم قاسه دکو همچنون بردش های زودم سیخ مرشش نوستی هم دپای سیو یه موشی سیو بابا یه زوم دمپوی چستای دکونه هیزناشت ایسو هم شد تو روی جیسی که دپای نه دپای دیگه برای دپای زکونی ورد کپ باید تا اوزر فرقی که تو برای زکونی هستی که پاست خب تا میتونم بیا یه شغل اینه نبوجه الان میتونم مال بترسمه خمیرم یا کاری حالی اینی و پیرمردی ای خواهی زانم باید تک دپای برسی دو ما تنجیمه بسرسی ایالم باید تموچه که مش بکنی ما یخزه من تمام صبح یکی دیزی ما رفتی سوار خصوصی تا رفتی اون کارت سیدی خب ده زنر قرد مرده دونن چه مکافاتی نه مثلا نه من چطور بیایی تو چی بزنی من بردش یعنی بشینی سیما چی چن زحمتی چه کاری کنه تو برای کار زندگی کنی یا بیمو این رو رفتی الان بهش ایتسنی گوی و روز عمر سرمایه یک ها الان سرمایه دپای فاطمه درسه دپای رو درسه خب تو ایرو من کارت نمی خواستی چه تمومی هم مردک چه بکنن خدا و رای مردک بیا چه کاری کنن زحمتی چشن سیتون مزبوری باید از بتونه باید مرد بیارم اون چی کسی ایاده تبی تو چی تیزانی بردش نشینی ایمان ازتی که تو میتونم چون برم من دوش نردرام بیتی دو اومم علاقه همین تو هم بومم سی تو هم خوب ایشان برای کاری ایشان زیادی کاری ایسا هم بیکاری همین سوری سیمبرین یه دو هم جلون بار ای سلام خیلی بارو میزنی من اریدی خواه چه هم یه دو جیرتون اومد بزرگی من ایمه جیرتون یا من میره همین اونمونو همین ناملی تران زاید بره همین آقا اونمون تا شاب رایدی بیاری یه دو بسینید ورداری بیاری نه جیرتون اومد اما این موریم چه سرما خب تو چه چه بچی ما بره تو چه رای کاجه کنی بیای بی البته رسمه خدا جمع یه چه شغلی نکنه ولی همیشه خود ولی دوره دا باید با فاطمه برین یه دو بسینین اگر به جیرتون اومد بیارین سیخ دیگه نشستن خود نخوبه زنی کاری مردی کاری تا بشه روزگار خاطره ما وقتی نیتران با ایشاس ولیسی نوبت ایشانه برین ایمان او خدا یه روزه مجردی خدا چه هم خدا هم روزشه من بی پام خوبی تلسون سلام دردوم بی سلام خوبی
هم میرم یک کارگری منم ایتر مانه خیز نیست و از روزگاری بینی خواب بسازی بازمونه بیسین ودین کار تو حال تو بیکار باشینی رو بیسین یک خرجی داری ایسی در ایسین شردی بعد بجو تا چه راست کنم همونجی تا شرط و او هم تونجی تو نیستو با تو دیگه راست تمران دومی او نه روز خاصی برای ماهیگیری سر روز ماهی بجا ده هوا بارونی اوره دستی خراب برای بارونمو بجا بارون این نه فاطمه بیچی کی الان ایشا برین همین یه رو شرطوبی همین ماهیچی ماهیگیری بارونه به بارون استفاده نمی‌کنی بارون برین بای نداره من غیر بجی بون او برد تو او ستوی برد هست وای آبود اگر او هم برد تو بیل او برد اختار رزقی ایشا ما برین چیزی وقتی ما خرجی تشنه دارین برین دیدی خواهد او نبرد اخی ما خرجی دارم قبل شرطابی خمیر خب همین سقلا ماهیز ندارین برین یه ماهی خواهد بود در دیگه هم پناه برخوادی از اونی هم موچی سالم رای سالم او برای ماهیز او خنی برای آدمه اگه چی مرای من او چی بود تو البرد تو هم بای نداره چشو هم باید تورینی پنج بود سوکی چطور زاغ بکنی نه چی من او باید تو شما هم زاغ میگم اما او با کارجری سخته او من خوابیده او با کسایی نزد کنی همین سه چه با تو ایگون وقتی دورت داشته سیومه برای اوردیش ایده اوردی نشون دیشه ایگون کارجری سخته نیترین و مونیره او پیانه اوریم ایگون واسید سنه خوبه یا سرمایه داره واسید سنه ایدیم شیره همین تیمون یک خرجی میدارسی نه حالا روز تا پسی همی کارجری روز تا پسی برمون برپدر شد و نسایون در میشش نه زیاد پیرامید هم پیرامید هم نبود ها در بجه ای خابره کردم یا برای موی بجد یا برای قارچی بیوری یا برای کارجری یا برای جروی یا برای نونی بپزی یا بجه اینی تا داخل بنسی خرجی کارجری کنیم سختی بچشیم بهتر تابری میمونه همه چینه خوش یا کلسی تو من هونه همه چی رو آن نزم شده؟ نه منه خیلی منه خیلی ستو بکنین منه همون چیزی با خلاصی تو بهتره چه زنده رو برا سختی بچشیم بعد اینت بریم سیمو بهتر به این سلما تا یه رو شرطه و بی نه بر بی نه بارون بی نه همون پیاد چیگون بیان این زنده ایتون رو برا که یه بیمیش بجه نه من اصلا قول میکنم شده نه برای کارجری نه برای قار من هر زبران دارم باید است من خیلی خیلی بریم با پیرامید هر زبران خامران دارم باید است من دوه من نیو مستره و من پیرمن پاپیرمن سیچو زنی خواب اما زن میخواب زن چی نیست خدایی باش برای ما خواه میره زندگی از زندگی چطور کنی تایده خوری و او رو بارون تو خراب و زندگی رو برانی و برای دوست زندگی من سلما یک زینو خب تا بجه یه چیلو چار چیلو قارد سیدین بودی یه بنده خلایی پیچ داتو سی خرجی تو آوردین یه جو دموی و چپش دموی و یه مرجی هم ایسه داتوسی خرجی تو آوردین همه یه هم روزه اون تو خلاص دیگه بکو از پیش داراییدم باید شوق رو پاش میگرد شوق ایدم پایده یه 2 سالی یه زودم پای آبادی چه نچوا پاش همین کنه من یه خواهی چند ساعت دارایی یه زودم پاسی نبیسی خب نبی یه خواهی خوش مثل یه زودم پای دارایی الان ایسا او الان نه چکیلی من قوم بابو الان من اون ازداری اون نزه نو اون برین ایدی بیایی من تشنه گوشتن ایدم بیشتر نیره تیمو اشاره اون پایی تلسیکن سی محمد تیم چنین میشه بیا الان رو امیترین برین اون رو برین دو بای بجارین بهتر سی دو برین غیر از او بجی هر سه تو کنه اون میگه بولم مریم بود زدو تنی تبرای تاو خب تبرای خب باش باش برسی حتی گوشش میکنی هر چی ایمان همون جا بگی کنی بیاریم بهتری از اون بگیست از نمونی بر زیاد توش بیترم فکرست برد مومه او بوده او بوده مونده سیتی مونده قیاسی فاطمه آنسی زیبا همون چی میبرم تو دایی مجری خطا ناراحت مکو بویا سیسی خشیگو اصلا به حرفش گوش مکن طوری نیست اصلا به حرفش گوش مکن
پیرمرد بیان دوار بیمشی تبرر این بسی تا او بود بعضی اون میبره او بودن سیتنان من راحت مك فعلا با تصامو داری تنا ممکن سیت ازیت ممکنی يخ وظیفه تنه برای کار کنی نه وظیفه مازا دوار زنلی اما چطور دارم چه بجه آزاد تو کنم وضعیت تو کنم مسیحتونم ایگم یه کاری یه خرجی پرجی یه چیز داشته بود بس خطو یه کارجری یه خرجی داشته بود من نیتم رم کارجری همین سه چوب توی گم الان من اید رو چی شاره این کارجری تیزای پیلی خرجی جیر تویات چندی فشارتون اومد چندی سرما خردین چندی من ای برفر چندی من ای حسابه ایگم برای می پیانه بیاریم وقتی دوارده اومد نشسته فاطمه اومده هیچ کنه هم ندارین خموت اینا نه کاری نه حالی نه چمی نه زیادی فاطمه صحبت که چی تلخاری چه نه بون ای پیا وضع روزگارش خیلی سرمایه زیاده بس اون داره یه خرجی پرجی این ایدرار سیمون می هیچ وقتی کار نکنم فاطمه بدبخت چه زرا اونه اذیت شی چه سرما کارجری او بال ای بال ای حسابه چه بجه روزگاری چه اینی کنی چه بجه گوی کارجری چه بوی یه فاطمه یه خود یه هم من نیگم وش هیچ وقت وش نیگم فاطمه بدبخت و بیدش همین طور زرای بدبخت شکنی ای خبرش شد پیرمه خب پرندهش خب همیتون آمنه به تلخوری چه سلمه سر تویا همیتون بهتری آقا همیتون اصلیت همیتون بهتری چه روزگاری هی دار سر تویا اینجا دوام تیمه برای کارجری کنی برای موی بجاری هرچی بوده دوام تیمه نیخامون چی بیه ازیتون برای زنده روزگاری مرد کار تا بشه روزگار ایتنه خود نیو بو و سر نی ریتنو نه هیچ وقت ما بدبختش نیکنیم فاطمه نه ایشا چه بدبختش نیکنی خب بیاد درآمد بیاد تا بخریم بجه کار کنیم تو تامون داری چی بیا آمه من بیا سلانه برام دستی شا چه هستی شادی روای بس خوش متاسف و خوبی و میلونی هیوه تو تا همون خطورین هرچی سالی کنم تا همون چنه هرچی خطو بگوین چنی چنو من مایگوین سایگون فاطمه نه بدبخت نیکنیم خب بدبختش نیکنی پده بیاد تا بجه ولی سوم سقط تو کنم بس چه خواهی چه بسی دارید بس اونه ها سآل توی کنم میگم او چنین اختیار نام دستی شد میگم تو تصمیم بس اونه ها هی بجه بگم او چنین هرچی شا بگم بشی نمیرو راتب برو سو برده برده رو دامنه راتب برده رابا نزنش برده میگم نزنش برده بشیده برده رابا برده راتب اون میشن تو بیشه پیرمرد خواه خشیایی پیرمرد وقتی آوردیش هیچ کنی سو هیچ خرجی نداری چه شکنی پا این و سرمایه تو کارجری تایی برای کوه این خیلی چه بیاری چه داری چه بیاری چه این چه نیو با این حسابه اینو سرانه و من هم مدرسی شد تا بجه ایتونو هر چه سی خوش هر چه بجه این بو بشیده که هر چه سی خوش بردی اختیار آورده نام دستو فاطمه پا بیا اینه بردیم دستو بلش کن اصلا خیلی وردی بلش کن بجه هزل نایی جل بشیده ای اختیار نام دستیو تو تو پخی گم ده ایش که چون بردیده شمه یه خرجی روزگاری یه اینی دراز سیخ تو چه نره میگی برف بارون بای او یا او رو خال تو یا برای نکومر برف ببینی خیلی بایی چه دران سو بچه سران نام دستو ده سلام بینیم دست دوارد و زنه ده هیچ ایمان ده بجه این خواسته او بخیر نون بخیر و شیده او دیدش میگه درون رفت و زد دوام بزن تا هیچ نشه که من عداش رو اولمش بیا میگه تمیز بیا بیا بخیر بیا سیشو میگم او پیا الان همه چی داری آرسی خدایوی روز ریبی پی ریبی اساس سرمایه چردین مردی سوار ری باید رو الان او باید تو رسیه مالی جو بیو به هیچ چند اینو همه رفته
همون دم ایزونه انچه اگر سینه بود چی خامن هونش یه خرابی ناراحتی تو بس یه وجود بیاره با خدا مدونم میخواه ولی وقتی ایزنی ایگم از یه نبون بدبخت نبون نره نجردی نره والی چون و روز تو نره زن من هونه باز زندگی کنه نبره و کو و قارت بره و سی موی بره سی یه کاجایی یه جای بروفه یه نونی بیاره من نیتر او بره همه نیتر تو الان رو میتر دو شما کافاتی سرتون اومد شما کافاتی سرتون اومد تا ندرون همون شاچ اذیت و بون سرماتو بنه انگاری به مهمینه این پیاوا ساده وزش آدا با خدا ایشا خدا نپشیمونی کنین انچه وقتی روزه یا سی تو خطوی زنی زش ای پشت بارونی ما کبره بارون سرما الان هیزنی بخیرید چی کنیم با کبره چی باز پوچه چی باز پوچه ای خواهر که مچی خوش که مچی ولی برای توکل با خدا روزو چه خدای دی تا بارون بیتیم روی من دوش هرچه رفتم سلمان دیون بارون دیون برف دیون دوارون در پایش من دم دیرست نگم بازایی نیست بر تا برای ایجاد بفروشتم بر دم پایش سیشم تو دم پایشون ایستادی یه اساس خرجی هم آوردی ایسا عملی سیبرین یه کارجایی و بالی ایسا بارونه وزی ما تستاوی برای میچه وجود تویا من همیچی سه بارونه سه برف بارونه الان خواست زور بخرید این خیلی نون بخرید چوی بخرید قند بخرید این کولا بیارین دستی نبوهان یه هم الان سده بجت بگیرین اما تو ولی سیبرین چوی بخرید ولی سیبرین سیکار الان الان یه خواب رو مدرسه الان صدا چی بخیر الان گناه اینه متشش گناه اینه نمتشش ما همینه الان خواب رو مدرسه یه زودن پای دوشی شاه آوردیم من یه چی شو تاسو شوق اینه نیکنه یه خرجی حاکمش بود برای من مدرسه تو اصلا با خزالت بشش دبرن بنای کار شو اما تو این همین بشینین خدیو همین بشینه ای خدا ای بر بزاری بر زیبا ولی بیوتیم چه خیلی رئیس مدرسه بیو تازه لغمه چی راست کنه زور بده تو رئیس مدرسه دم پایده خوبه؟ خواب ملوسه؟ شو شو پاچه چه تا حالا هرچی خوشی چه وقتی نمیدرسی هرچی خوشی چه وقتی نمیدرسی اندی دویمه قلبم نکن اندی دویمه سیاروس نکن از همون شگیر خب همون چی در لیون سکنی دویمه ده بدبخت نیکنم است سیل بکن بیر اصلا من سالی سید بخیر به استفا باشه بیاد کسی که زایده چی؟ کاری چی داره تا برنم زایده چی؟ کو با ویدای پیغمبر فقط زایده زنگ بزنی این پیمه فقط اون خوندن اون خود چطور مدینش برای فیل بجمعی خواهد سکنه میخواستم این بزرگی چی؟ ببرم خواهی ما هستم سگ نمیدم ببرم پس خماش که ودینش برم نیکت بیما فیل بجرم کسی خماشی ودینش برم دای دور کنه دیش برم دای دور کنه هر زاله دور برم بیان دور میگش مکن هستی که بیا گوشم میشه بیان دور که هستی که گوشم بیا من گیت سوست دور بیا دا نیلون برا و بعد بسم برا ولش کرد خواب بگو ساش دورید زنش زنیم اون چی
با چه صحبت؟ خدا من با پیرمر بود با هرچی آشنایی دوستی از خواب بود. من با پیرمر نبود. من شیدان من شش خواست بگو چطور نمیش بگیرم؟ نه بس شو بدارم let's go اینو مثلا با پیرمر دستن همی بارون و ایزن مدریه من سرش بکنم با برد پیرمر بیاری با پیرمر روسی کن نه درو که اصلا کول مکن ارسی که اصلا کولش مکن پیرمر بوانا ممی الان زن مدریه یا نشه اصلا ده هیچ اصلا هیچ زاچن هیچ کتا نبید همه جلو رو با مثل من جابری چه کنیم همون اول من ازی بدبخت شد مثل من آموز همی سیرم میشه همی سیرم میشه چه بده این سرم دامه چی بی؟ باطنه چی بی؟ ستونه خودونی زمونه خود یعنی من نونو بنده خدای آشنام رفیق می دوش رامی وی پیره دوستان بیچه رامی تی دو ایست کارم داشت اون روز ساعت خب من نهادی تو خب ساید اون داشتی چی گفتی قابل میچوری؟ ساید اون داشتی خوابیا میمونی خوابیا خانه منی خاملا و بگردی بیام میونه من فاطمه این نیست خودونی و مخور کاری به شاه ندارم نه تا تکی عمره میتونم ترزا تو اکو خموی خوش میمونی خوابیا یه سری بزنه این خامنه ها نه نیخوا اصلا رامی وی تی دو دو با آشنام بیده سی خوابیا یه سری هم بزنه منم چی او پیرمردی آیا چی دی؟ حالا تو بیایی به این آشنام آشنایی نه پیرمرد؟ نه آشنای دوست من رفیق من تا بیای سری بزنیم این چون واس که سرمایه چه سیم نه اصلا قول نیکی یا یه سری زنه اصلا میمون حبیب خدایی وقتی بیا آزیرو یه سری میمون یش نیخوام میمون یش نیخوایم بیامون بیا جنسی دارو ها میمون بیا یا اما سی دارو بیا من نیرم قولی کاری به اینی نداره من خواه بیای مانو بخری من خواهیم بیا بار مکنه یه میمونی یا اینو زور از اینی وی تیمونی یا زوری خیلی رامی بوری در رو همون بیدان فهمد دوش نرامی پیدرده دو چی که هب دارو برس اینه نه ایسی این که مچه یه سابه چه مخبی دو داری هم نه او پیامد بو هر چه بو پیامد یکی مچه همون چی لیره تیمون از ایریا سری زمین زور تیمون زوری خریه ما رایتون ما در خزنشه اما نه به موچی گرسی یکی رب گرده آدم فهمه یا بو میمونه روش نه الان ما دوش رام بیام بوری زور همونه خوش بینیم زور خردیم اون روی هم یا اونه ما صوب یا اونه ما حبیلات طوری بود نه بگو اصلا جب فاطمه را تشمز نه ما کاری فاطمه و این نه نبی ما دوست دارم آشنام زیاد فقط من خوندم با ویدای فقط درون خواهیم سی همینه نه نسی کنو خبرت دارم الان همون چیزی های سری زنه من خبرت دارم همینو بو اوسه هم تخواه تو خزارجی چش عمر اید تا دوار آیا همین دوارم خب ایست تا دوار میگینه همون چی که دامش همین را نه همین چیز رو زیرش چلوبی روانی بی ازیت شیرچه ورداش اودمش تانو تو برای بیشه پیرمرد خواه خشیایی کاری میخوام بشه پیا خواهشنای دوست رفیقی خواب یا سری دوست نروشتی همون پیرمرد یا سری بزنه بشه همه آرام بگم پیرمرد نه پیرمرد یا بی خواه منه بی هم رضایست مهنه بجه خشیایی حالا پیرمرد ای خود سکنه یا بری تیمون اما مشی چه پیرمرد تو پیرمرد میتونی الان 3 سال 6 مشی چون تو من 15 سال چه الان دو منی خاموس نخوت خون برام روزگار تو دیگه و بیره ما کاری الان فعلا به پیرمرد نی خرجی پیاج میمون خرجی سیتنا من میرسی پیازه نمی سوری کنم یه مکانی گم شما روزی او رفیقمون خواب یا سری بزنه کاری بد هیگو عادی بخواستنی تاوینی بیای خشم شای اصلی خاطر دان چاری بود راه بمشی جب بزنی نیخوام دوست من رفیق میشاوری که اون برای کوه ما همیشه نمیشاب بیا زور راست کنیم سی به ویدای پیغمبر تک نیاز دست چه جنو دست همین تا دو جنو بیا فاتون هر ذره آدم خلو یا اونم زور همین تابز راست اوزنه این من ماشی زنیم اما ولایت شلو بید
پیاله و یه لقمه نونی از زنده مسئولی ها تو چگونه چی قول کنی؟ من پلی جرام بیهونش بعد میهونه سی چه رفتی؟ سیز رایی قیاسی درباره فاطمه راییه؟ نه درباره فاطمه هم از ده ندارد خب مریض بیان رام تایی دویدون زورده بردن رام ما این سمتی میخوام بیام یه سری بزنم گم هم بیا و رونه ما هم یه سری بود بزن زور همونی و زور هم یه خون خبر دارم به خواهست درباره فاطمه گفتیه میسر خواب ایرانی من اصلا نیدمش بیای ای اومه ایو ما دست فاطمه زیبان اجرا هم میخوام امیر فاطمه درباره فاطمه میایه میمون هم یا همیرو زور همیرینه و زور همیزنه آشنام دوست رفیق هم به زور ایزنیه اما یا یه سالی واسه تو دوست داری به غیر از پیرمه هی به جیریا کجی فاطمه اون ساپس انت می توی بعضی اختاره بود در کوینه فاطمه بعضی وقتا چی رووری آدم یه چی نبینه همیدن بیمارستونه و لردگون ما خیابونه با یه چی سلامی علیکی دوستی رفیقی آشنای همیجد همه گویده ولاد همید سنان آیش کرد دهید سیایی نگو اما دوشوری بیام روزلوری بیام ایسه هم خدای عجیب نکنه میگیز وقت دادم نشید خدای عجیب نکنه دادم نشید دنیا میاد چی بدست سوی تایت زن هم بته نیخی سوی تا خود بخیر ما فاطمه زیاد بکنین نوراد بکنین دست سوی تایت نظر ماره ما وقتی چی بینم میخوام میتونم کار کنم دلم میخواشم اذیت او بود ایمان ما ایشو فاطمه برای منی کویا برای منی بیارونیه چشم بهتر مو و اینو ای سلامت دلم نخواه چه ایالون دوارلون زن بچه کدی نگه خواهم را بیا بمون میخوام نبیا پیرمه دوست دل دلی من میخواه برای من برف سرما پیرمه داره پیرمه با خانه یاری ستا و چیگی ما اینا ناسکین میخوام و دوش رفته دو قرصی نومه یا مکرانی سیم اومه را نامشد سال یا موچی خو یا گانسی پیاز خو دلم میخواستم از زحمت سنو روستو برن هر وقتی خدا رای او بیا که بچه موچی وقتی خدا ایده ای پیانه حواله چرده ای پیرمرده خب ای پیرمرده خدا حواله چرده با این سرمایه و پا دیمان رفتی کاجه شدی دو قاسی رفتی پیوتی میشه سه گوهتن برای بیا موشی کو کاجری کو برسه پیدا چه برای کار زنده که بیابون پا وای بو موچی چی تا بزنیم دیوار تا موچی بیا بریم پس چیکن اونا با خدا بترسم لازم نبیشه تو بگو همون درد نترسن چه الان هی و تیگو موچنی چنو ایدو هی چنش بیچنه شردی وردوش یا وردیش تلاقش سیدی خود هم ایرو بدبختی من سرما الا بری بار یک کارگری یک خردی چی دون بردیمش و چی بزن برای دون قبول نکنی وقتی قبول نکنی خود مجبوری چی من اصلا پیامه قول دادم ره خواهم نکنم ایجاد راست کنی دادم ره خواهم من نکار کنی در رو چه برای پنج رو برای یه ما هم برای کارگری زن نیتره کار کنه کار مرده نیتره من هی و خوبی و توی گم یا رونه یا تاشو روز بس هم بس این چه تو آزایمر بزنی از این چه چیزون چه نیتره با خدا چیزان موشه در رو چه رفتی روز 12 روزه دایی افتین همین رو آن بیاد سلام هم نیارم به نام دستی شاهنی هی و خوبی و توی گم که اگر عقل شور فرهنگ داشته بون خطو سید کنیم زن نیره کارجری زن نیره و کومن برف و بارون و مزبوریده چه کنی؟ بعد چه بشه میگوست نمیبردیمه؟ میدون خواهدم باید دوران نراش میدون سیخ خواهدم شپام نمیبرفتیم بشینین یه پیرمردینه دوریم بیاریم زیر خرج پردی هممون ایدن راحت نه دیمشه بیتی مونه نه اصلا مازنی مدریا ایزینه دایره کوبه اما علی چه برای در روی رین 20 روی رین یه ماه رین 2 ماه رین 3 ماه رین 5 ماه رین با خدا آخر زن نکار کنه نه کار سر بره بره مرد بود چه زحمت بچشه کار کنه دم دستی باشد زور کنه زندگیشت زور کنه تو براره ساختمون براره انجام به سی تو ایشان خرجی منش داشته بون هی بیار سی تو بخریم نیترین خطور ایترین ساختمون درست کنیم همه خواهش چه مثل ایترین کارجری کار همه خواهش چه مثل دوشی که من شما چه دوشه را قاسده این دوشی یه خواهد خرجی ده تو نیتر برای ساختمون برای سی تو نیتر برای سیمان بیاره جس بیاره بلوچ بیاره
تیرچه بیاره ساختمون درست کنه کار کنه یه خرجی شاید داد تو بوسی سلوخا زنم نکار کنه کار سربر نیست بیترین وقتی نترین خودتون اذیت مکنین من هم مداهمی ایالتی دورمی هم زینمه یه هم دورمه او چه هم دورمه ایخام و تو بس نچشم ناراحتی و تو نگم و خوبی ایگم اوسی هیچ سلام نه نینام دستی شا چیشا هرچه خوش یه صدا بود یه اختیاردار بود یه نماینده بود اینو و جیری شاید سر نیای نیچنو هرچی ما بگم گوش بیاد نه هرچی شا بود حالا صدا چون در رو بید زاد خوبی ریز رو همه چون نسون چون نیچنو ولی سی توجهش تومه اطلاق تایمی سری ایسی گم یه زای دیگه سی خود زنده آباد نه سر اوی نه کاری داری نه هیچی ای امکانات جورسی خودش هست تو در همه چی داره راحتی ری بشین نه برای سرما بخلی نه برای کار کنی نه برای کویت بجردین افتازوی نه اصلا دلو میخواه حساب ایما اندرونی خواه پیمه تو دلی خواه ایما اندرونی خواه زنده یه نه الان ترشی کنین ای الان تیم دیره خیال زربره تیم معلوم هی برای بیا درس بخونه ایچنه خشتینا نه خراب چی نه خوردار چی هیچ وضع روزگاری تو کنیمش چه علافی جای افتار یه الان ایسه منتظر چمیسی یه سادیه برای تیم تو سلا تو این منه هرچی منی هونه بگلم باید انزام بدیم سلام نینن من دستی شا سر بار گفتم سلام دستی شا نیایی سلام دست کمه هرچی به تو گلم بگوین چشم ایمانی بود رو باشه ولی هر جا خیلی بره ها هر جا مگلم باید بره منیله همین هونمو بشی جای ها نیخواب بری جای بره هرچی باید گلم بگو باشد چه خود سیدانی و هر گود گفتم با سلام مصدا این خمه نینمش مدار زنه دواره زنی عقلت چمه فرهنگ نداری هوش نداری امکانات نداری مردک بهتره به ایران ای پیانه این وضعش خوبه سرمایه داره مالی چه این بود یه هم 10 سال دیگه ای پیرمرده تا 10 سال دیگه هم به جهز این میره این زنی این سرمایه یوری میشتیمو این سرمایه آیا زونی بیاری ها آیا زونی میگوست قشنگ جلدار آبرودار ارزدار دوی ما پیمه سیستنو دوی 10 سال نمیمه پیمه دوی 10 سال نمیمه نه یه پیرمرده همیشه نیست آقا نه 10 سال شکری 20 سال شکری پیرمرده همیشه نیست تایسو پیرمرده خیلی سواری میره خب من دوی اون بسه سواری مرزله این سرمایه جره و خب اوسو دوار سرمایه سیستنو اوسو دوار اختیار خشی نه پیری خواهم نه پیری خواهم نه سرمایه خواهم نه هرچه دلش خواست برای چندی ای پیرمرد نه اصلا قول هرچه خواست شیکنه به امی المامی ازبام قول میدونم الان چه وضعمون ناجوره بدید گوش مگید به کادی هستم بوری قول اختیار خیلی نیر به تو صلاح این خمه حالا من قولی که چه دوی این فاطمه خراب مکو بیدش واسه بیدش باشه که هیچ مکو چه برای چی هی بده هر بدای ویا باری این بود خدا نالانتت بکنه بچه بیا واستا بیا روزگارش از سیایی بود بینیم سلما فاطمه تو میزنی و داری رگه هرچی دوش عبیل شده ایگو فاطمه بیا فاطمه معدی میزنی و در تو میکنی
به من نگاه مرسی بگو اصلا هفته گوشش میگرم من نگاه به گوشه نگیرم خواستی برای کو؟ خواستی برای کو؟ برای کو تو تا خمار نبا سلام بیشتر بود تا که سلام با همه دستی سخری نخ مصطلحی چی نراشته بود لحظه بدبخت موچه دوباره خواه دوباره بدبخت موچه هرچی میگفتون سلاح شام دست منید تا هم سلام رم دست منید تا خم سلام نراشته بود من نگم مرا میرزا من نگم میرزا میگم که مرا تو یعنی خواستی کنی خواستی خوش هستم میکنی سینی هزا برین خمونه بکشیم بعضی اینه چو برین تیسن خیلی هرچی که من اصلا حرف گوشش نکنم نیخوام تو گوش مجی من گوش ای نیجرم تا گوش مجری هر سلام نخمو بود تا گوش مجری خیلی پیامد الان بینی صبح بیایی خیلی چه کنی سمی تزایده تو بیلش بیو من اوست تزایده نامره تزایده چه کنی من دیگه خود می اصلا قولی من بینم الانو خیلی چه کنی تو هی تا برای کو من یا خطو برین من بخواه ساید برای بخواه فاطمه بگی میخوام برام ویس برو میکنی لر فرش تا تیم ویس سکوندی لایا ویس مکاری ویس تا مکاری می زوبر می خبر تیم زیبا ورده برم مرصدی رو به طرف مرصد برم خاطر ولی بعد من یا برین بری گم برای مرصدی دی رو به ساعت 12 ولی ده بالونی زد بارین زنی برین خاطر بیا چه بجی خواسته بجی خونه اینا رات کن تا چه فاطمه وری هوا سرد سرما خیلی تو سیت حال هیچ که نرلن شاد درشنی کنی وری در چی کنیم وری باد سکنیم برین دوباره سوم پیرامید یا دوباره دیدیم پیرامید یا ولی تا بیا اصلا من نمیتونه دور دوباره ربیتش یه ظهر مورد بیرون دوباره الان از زن جایزه مثل بارون و سرما خیلی بزنه داره خوب برای ایشا برای خون دونه بتایر رو شرطا بود با همون چیگه جرما بود تاوسون بهار این رمزیت داری خمونه همون چیگه یوسی تنی خبری اصلا برای تیمون مسئولیش اصلا این رو کن رو تموز نوش چطور یه رو این رو نکن تموز یه نیره. نوش این رو بخواه باقو مرسدی رو بچن مرسایه بنی آویس برای یه قدر برای اوز کنینا من میرم تاتنه من میرم دیگو برای مرسایه دیگو دو ساشی یاسه چیز چی برسه بری ایستاد بری بپا اوه پا بری زباداشو زباداشو همین هوای زیبا آخر نروی جا نخواه دیگه از هر باشه باد بزنیم در هر روزی بود باد بزنیم در همین الان بزنیم بهتره
دانم که پیمی کارم که نه خود سلام دست یه حرفی حرفی بزنی تو یه دست نوتی حتی قودکری مقودکری ستا وزوید با ستا وزوید می سلام دست تو ستا وزوید سلام دست ها بودم دست سنج بزنیم اینه بیاره سرمایه داره نوفی داره نو بحثش خوبه زاش خوبه ماتی خمیه اون این همش خوبیه همش بهش چه دل ایما هم به زنو هر راضیه سرمایه بزنم در پایدن هر دیش برام موسیم بیامون سر سایز و مسته درسش ببین چه دایره دبری ما کوریمه اما ما نگو با اختیار اون پس اختیار این منه چه اختیاری خطی من دو سانی نیاشی نه کارچه دو سانی به همون حضرت عباس اگر دیرم یه دفعیه 20 سلام زی و در منی تو خوصی برای کوهرم و تتی غیر از که دیره خدا من ای تو تویده خرک من ای تو دم تا کل کنم تا همون رو سقط کنی یه دفعیه 20 سلام من نره زایی بی احترام ما صدای این منه هرچی و تو خود بیشتر گوش کنی ولی صبح سقط کنی چی ها گبره نه ریکوس نه خیلی بره ایما دایدی یاستی این موضوع ای تویده خرک تا تو کل تا همون رو سقط کنی سر زاخت تو بشینین هیچ مزید باسی برم شدام نبودیم باسی سر زاخت تو زایی چه برین و در 20 سلام محب ناگی برین ولی سعی برای کلوش الان تایی و دید تو جردی سویده نبینی رو به حضرت عباس کل سری زهری بومد من همون تویده در تو کل فکرم یک کاری چه نکنی برای و جردی بخوام برم یک زای خلا بکشم Buna bir şey ben de işte tisini zaten bir şey. صدا این منه صدا کنتنی ما صدا نداشته بود صدا داشته بود نه اگه چی همون خواهم میبینم و از روزگار چه خبره اون با بشینین این پیانه اوری میری یه همسی 10 سال بود با رنگ پیا با این وضعی تشکیلات این سرمایه این ثروت اگر هم مرد ذرت از نویه شینیسی خود این سرمایه اگر یه چیزی و جیرومه ظاهری و جیرومه یا آدم درست و جیرومه یا کارمندی و جیرومه شیکنی وش سی خود رو از زندگی تموم همون چیز ارزش داره با آبرو احترام ارزه لیاقت نه بی تربیت دل پتو چه کنیم نی ما هر تایی بود مخموی ترین کاخمون از آن و تلخوری و سلامه و بدبختی و گرفتوری نه بعضا یه نیم کورا مستبخت نسیابی چشی چه تو تای سیمان از یاد بکی البته بیاشتیم همون روزای باشینی چه و من اوز پامت سراوشی نچردیم خب سراو ندیم خب سراو نچردیم من اوز زنه و چردم رگم تو آزاد بود الان رفته اون و اوری هزم بسه هم ده زرتت پوشش که میتر زرتت بزستی اگر دیرم زیاد بحثی به اینا راتی چه گوشم نجرین همونه چه وردم از زرتی از نو هم همون آشو همون کاست منی تو یا من یارمش منی تو یا من او تو انچه وقتی چه ده روزگارتر گوشم نجرین مثلا تایتم یاستو هم ده هم چنه در خطونه بوم زون خطون نه یارم از دوی بوم زونه دازدی گفتنه گفته گفتنه بعد ها صفر بوا فاطمه نرانو دور هر چیزی بود میلش کن تا میز قسم رو خیلی نو خیلی سر رو خیلی نرانو هر چیزی بود سال بود فاطمه نرانو فاطمه اومد وای زیبا صفر حالا دیگه شانس فاطمه چه نبره میگه ایتونی یا ایرانو نه اینکه برم تکون تا با مایتش بس زیاره
برف اینو و یه کوی چه برتنوش ساله 12 ماه خرز تو پای میبینی این یه دوش شار داریم نه بابا بعضی دست آواز مکنه یه دوش شار داریم الان 1 سنه منت السنه باید بیا نزن این ساله 12 ماه خرز تو پای خوندی بیا هیچی مگه برمزن یه دوز برید یه منت السنه تو چنانی ما چه چیدی پوچنه داریم ایچنو برمزن یه دو بجه ای کار نکنم دو غارس بردم فرستم یه مکرانی ها آدم رای و بیا به حسه که ما نرسید یه مرجی آوردم یه دو کپسول بیا بعد نای ما اوت نمامون سید بخبر یه هرچی که بگو شو خدا خیلی دوشی بیا فریجی بشون بیده فریس بخبر